دست در نکنه. صفا دادی به خونه اونستی چند روز مونده بودی بهت عادت کرده بودیم کاش میموندی. یعنی نرم؟ نه منظورم این هم نبود. این چه حرفی هادی جان؟ من خود نمیتونم دل تو بشکنم. حالا یه حرفی بعد یه عمری زدی بیاد چند روز بیشتر میمونه. دست در نکنه داداش گلم. واقعا مزاحمت شدم این مدت. واقعا همینجا بزرگ شدی یا؟ من برم دیگه. کار نداری؟ خداحافظ. فکر کنم گوشیمو داخل جا گذاشتم. برم بیارم. نه وایسا خودم میرم میارم. نه تو نمیدونی کجا. دست در نکنه هادی جان. یعنی واقعا مزاحمت شدم این مدت. واقعا شرمنده‌ام کردی. اسی جان دیگه حرف الکی نزن. خواهش میکنم برو. آقا استی تشریف میبری؟ ما به شما عادت کرده بودیم کاش چند روز دیگه اینجا میموندید. آره واقعا الانم که فکر میکنم حسم به شما و کوچه همین جوریه. پس به خاطر شما هم که باشه یه چند روزی بیشتر میمونه. هادی جان بریم داخل. همسایه‌ها راضی نیستن. شرپور سود لطف کن عشقان ندلو لولو وقتی ملکی. من دیگه شرمنده‌ت شدم داداش. خوبی بدی دیدی حلال کن. از خون سگ حلالتر. تو فقط برو. وایسا خودتو اسی بیا این مامانته. فرشو جابجا کنین کمرم نمیکشه. باشه مامان جان اومدیم کمک. اومدیم. بیا کجا میری؟ بابا چرا اینو خبر میکنی؟ مگه من چلاقم خودم دکی بلندش میکنم. این ملخ مگه میتونه چیزی رو بلند کنه؟ همه غذاهامونو خورده چند روز دیگه خودمونم میخوره. تو که نرفتی. من دارم از این خونه میرم ولی بدون خیلی آدم گویی هستی. داداش اختیار داری. گویی از خودته. حتما به امون سر بزن خوشحال میشی. تو با قلب ویرانه من چه کردی؟ هادی جان داری میری؟ برو به سلامت مراقب خودت باش. اون لاشتکسو که خود پوفیوزت نگه داشتی حالا به من یه تعارف هم نمی کنی؟ یعنی گوه من این کوچه و همسایه ها. کاری کردی با من یه شهر نمیتونم